Good morning and welcome back. This is Unit 2. We're going to talk about housing. Let me share my screen. صبح بخیر و خوش آمد دوباره بهتون میگم. اینو که ملاحظه میکنید این یونیت دوم راجع به محل مسکن. So we're going to try to cover different topics about housing, your living space here in Minnesota. و یک بحث جدید شروع میکنیم اینجا راجع به پیدا کردن مسکن در منسوتا. We'll talk about some of these topics: maintaining your living space, safety where you live, how to rent. Go ahead. راجع به چگونگی پیدا کردن مسکن و نگهداری از اونجا و همینطور راجع به مسائل ایمنی صحبت خواهیم کرد. Some of the laws that cover renting, both for the tenant and the landlord. بعضی از قوانینی که شامل اجاره محل مسکونی میشه هم از طرف صاحب خونه هم از طرف کسی که اجاره میکنه مستاجر. اینها رو راجبش صحبت میکنیم. The rules when you rent and being a good neighbor. و یه سری قوانینی که چگونگی اجاره کردن و همینطور چگونه انسان میتونه یک همسایه خوب باشه برای دیگران. So this is a short video. I will be sending you the links to these slides. So this is something you can watch on your own. این ویدیو نسبتاً کوتاهی که نگاه میکنیم من براتون لینکش رو میفرستم که اگه خواستی خودتون بتونید تماشا کنید. Sorry about that. Okay. Start with some simple vocabulary. Some of you speak English well, and some of you are learning. So I want to just go through some basic vocabulary. بیاین شروع کنیم از همون اولیه یک سری مراحل اولیه رو که کلماتی هست که باید یاد بگیرین. خیلی کلمات نسبتاً ساده هم هستن. بعضیاتون انگلیسیتون خوبه، بعضی هنوز دارین یاد میگیرین و این کلمات برای شما مفیده که بدونید. This is a single building that stands alone, and usually for just one family. We call this a house. این ساختمانی که می‌بینید به تنهایی اینجا مجزاست و به این طبق قانون به این میگن یک خانه. This is actually two houses. There's a wall separating these two units. So two families will live in this. We call this a duplex. و اینی که ملاحظه میکنین دو تا خانه هستند ولی اینا با هم دیگه ملحق شدن ولی وسط اینا درست وسط این دو خانه یک دیوار هست که اینا رو اصلا جدا میکنه و دو تا فامیل دو تا خانواده میتونن در اینجا زندگی کنن و اسمش هم بهش میگن دوپلکس. These larger buildings have many apartments, so many families living in one building. We call these apartments or apartment buildings. و این نقاط بزرگتر ساختمان‌های بزرگتری که می‌بینیم اینا آپارتمان‌های چندین آپارتمان درونشون هست و به اینها رو ساختمان‌های بزرگتر هستند که Carrie, what are they called again, please, at the end? Apartment building.
بله به اینا عموما بهش میگن آپارتمان بیلدینگ. Yes. This is just showing one apartment in an apartment building. It has places to sleep, common shared spaces, and a kitchen. و اینی که میبینین از دید بالا یک یونیت مجزای آپارتمان هست که میبینید و شامل اتاق خواب، اتاق نشیمن هست و آشپزخونه. Sometimes they call one apartment a unit. و یک دونه آپارتمان رو یونت صدا میکنن، میگن یک یونت، یعنی یک تحت آپارتمان. Just reviewing house, apartment, duplex. پس یک نگاه دوباره کنیم اینجا، یعنی که میبینید یک خانه است، اونوری دست راستش بهش میگن دوپلکس همونجوری گفتیم و آخری هم هست آپارتمنت بیلدینگ بهش میگن. The person who owns the building or the house is called a landlord. شخصی که صاحب این ساختمان یا خانه هست بهش میگن صاحب خانه یا به اصطلاح دیگه لندلورد. Sometimes a company owns an apartment building and then you may be dealing with the apartment or building manager. گهگداری هم صاحب ساختمان ممکنه یک کمپانی باشه، یک شرکت باشه و در این حال اون شخصی که به امورات اونجا رسیدگی میکنه بهش میگن مدیر ساختمان یا منیجر. It's important that you know how to contact your landlord or manager. So if you don't, ask your case manager at the resettlement agency to give you the contact information. خیلی مهمه که شما بتونین با بلد باشین که چجوری با لندلوردتون یا منیجرتون صاحبخونه یا مدیر اونجا تماس حاصل کنید. ولی اگر نتونستی حتما از کیس منیجرتون بپرسین که بهتون کمک کنه و اطلاعات بهتون بده چجوری تماس بگیرید. These are keys that you get to the apartment or house. و این کلید از شما دریافت خواهید کرد برای ورود به آپارتمان یا خانه‌تون. And these are common spaces. These are shared spaces by everyone who lives in an apartment building. و اینایی که مشاهده میکنین اینا محل‌های عمومی هستن، محل‌هایی هستن که مشترک هستن، یعنی همه ساکنین اونجا از این محل‌ها میتونن استفاده کنن. There may be a garden space, a patio, outdoor space that is shared, and sometimes indoor rooms that are shared by all of the tenants. و ممکنه این قسمت‌های مشترک از قبیل باغچه باشه یا اینکه تراس مانند باشه بیرون، محل‌های بیرونی و حتی درونی ممکنه یه اتاق بزرگی باشه که همه بتونن در اون مشترک باشن برای دیدار یا اینکه برای گرد همایی. So if you live in an apartment building, there are usually rules for these common spaces, such as where children can play, what time is quiet time in the evening. پس اگر شما در این آپارتمان مثلا زندگی میکنین، معمولا قوانینی هست که راجع به این محل‌های مشترک که هست، اینجا قوانینی داره برای خودش که باید دنبال کنین. مثلا برای ساعات بازی کودکان و فرزندان، برای اوقاتی که باید همه جا آرام و ساکت باشه.
This is a place that you will receive mail. These are mail boxes. And اینجا هم که میبینید اینا پست معمولا از اینجا به اینجا خواهد اومد. اینجا صندوق پستی شماست. houses have a single box. Apartment buildings may have a mail room. معمولا در خانه ها اونجوری که ملاحظه میکنین اون جعبه سیاه یه دونه فقط یه جعبه فلزی سیاه هست برای دریافت پست، ولی آپارتمان ها شاید یه اتاق مجزا باشه فقط برای نامه های پستی. Some arrows. And if you're in an apartment, there may be places for your car if you have a car. و اگه در آپارتمان زندگی میکنین شاید محلهایی هم داشته باشن برای اونجا که برای نگهداری از ماشینتون که ماشینتون اون تو پارک کنید. Some places have indoor parking called a garage. بعضی جاها میتونید ماشینتون در داخل پارک کنین که اسمش از گاراژ. If you have a car, you may have to pay for a parking space, monthly fee. اگر شما ماشین دارید ممکن است که برای پارک کردن ماشینتون هزینه ماهانه باید بپردازید اگه ماشین دارید. And there are usually shared spaces where the garbage goes. These are called dumpsters. و معمولا هم یک محل یک صندوق بزرگی است برای انداختن آشغال که این یک جای مشترک هست و اینجا به این جعبه بزرگ میگن دامپستر برای آشغال. Household waste is called garbage. و به حال آشغال های در محیط خانه که بریزیم بیرون بهش میگن garbage. These are bins for recycling, recycle dumpster or bin. و به اینها این چیزای آبی که میبینین به اینها میگن بینز، یعنی محل چیزای پلاستیکی و فلزی و آلومینیومی که میخوام دور بریزین میریزین این تو، بهش میگن ریسایکل بین. So when you see this symbol, in Minnesota, we separate garbage if you have waste that's plastic or glass or paper and cardboard, those can go in the recycle bins. پس هر وقت که این سمبل رو میبینید این اون فلاش رو اونجا ببینید روی جعبه‌های آبی، اون محل گزینه شده که برای دوباره سازی یا ریسایکل بهش میگن که اجناس که پلاستیک یا فلز یا آلومینیوم یا شیشه در اونها میریزیم. Okay, so I'm going to skip through this quickly. This is a little bit of vocabulary. This is a bedroom. این اتاق. بله اینجا هم که به زودی گذر میکنم این بهش میگن اتاق خواب. This shared space we call a living room or a family room. و این اتاق مشترک که میبینید که بهش میگن اتاق نشیمن. A place for eating, sometimes we call a dining room or dining area. هر قسمتی هست که برای مصرف غذاست که بهش میگن اتاق پذیرایی. Each place will have at least one bathroom, and the bathroom will have a toilet, a sink, and a bathtub or shower. هر محل مسکونی حداقل یک دستشویی توالت داره که بهش میگن باتروم که شامل میشه به توالت که توالت هست، سینک اونجایی که دستتون میشونین، باتتاب و شاور اون وان حمامو میگن باتتاب و شاور. In the kitchen, when you rent, there should be a stove or oven.
وقتی که محل رو اجاره میکنین در آشپزخانه معمولا یک اجاق گاز هست که بهش میگن stove یا oven a sink, و محلی که ظرفشویی هست که بهش میگن sink and a refrigerator and freezer. و یک یخچال به اتفاق یخدان بالاش که بهش میگن refrigerator with freezer. These come with the house or apartment, and when you move out, they stay in the house or apartment. اینها شامل آپارتمان شما شامل این چیزا میشن و اینجا هستن. وقتی که وارد آپارتمان میشین این وسایل در دست شما هست، وقتی که خارج میشین باید اینجا بمونه. There may be other appliances sometimes, but not always, like a microwave or a dishwasher. بعضی اوقات وسایل دیگری هم در اونجا ممکنه باشه، از قبیل مایکروویو، همونجوری که می‌بینید مایکروویو و دیشواشر که میشه ماشین ظرفشویی. And the refrigerator always comes with a freezer for longer food storage. و یخچال همیشه شامل فریزر هم میشه که یخدانشه که اگه بخواید که غذا رو برای مدت زیادتری نگه دارید میذارید تو فریزر. Just a review: bedroom, living room, bathroom, and kitchen. پس یک نگاه دوباره بندازیم اینجا. ما راجع به بدروم که اتاق خواب، لیوینگ روم اتاق نشیمن، باتروم که میشه دستشویی و حمام و کیچن که میشه آشپزخانه. So we're going to talk about maintaining your home and why this is important. الان میخوایم راجع به اینکه صحبت کنیم که چجوری از خونتون نگهداری کنید و چقدر اهمیت داره. This place that you're living now is probably the first place that you are renting in Minnesota. اینجایی که در زندگی میکنید همکنون به احتمال قوی اولین جاییه که اولین محل مسکونی که شما در منسوتا دارید. So you are new to the US and you don't have any kind of rental history yet. پس به احتمال قوی شما خیلی جدیداً به امریکا اومدید و همچنین تاریخچه گرفتن آپارتمان یا اینکه رنت آپارتمان رو ندارین هنوز. So even if this first place is not your ideal place, this is an opportunity to build your rental history and have a good relationship with the landlord or management company. و گرچه این محل کنونی شما شاید بهترین محل نباشه، ولی خیلی برای شما موقعیت خوبیه که بتونین که این تاریخچه این آپارتمان که دارین اجاره میکنین رکوردتون رو حفظ کنین، یعنی چیز مثبت براتون به جا بذاره. So if you are able to pay your rent on time every month and you follow the rules in the rental agreement, this will help your ability to rent the next apartment or house. و اونجوری که شما الان اگه بتونید هر ماه سر موقع اجاره خانه‌تون رو بدین یا اینکه به قوانین آپارتمان احترام بذارین و قوانین دنبال کنین، این کمک بهتون میکنه که در آینده بتونید جای بهتری اگه بخوان اجاره کنین در آینده هم بتونید. Okay, so you're already living there. I'm sure you know about cleaning, keeping the floors clean, getting stains up. پس مطمئنم میدونید که اگر شما در آپارتمان هستین در محل مسکونی که حتما خبر دارید که باید همه جا رو تمیز نگه دارید و تمیز کنید. اگر مثلا لکی افتاد بر روی قالی حتما تمیز کنید قالی ها رو از لک و آلودگی.
It's just important to keep the house or apartment in good condition while you live there. و خیلی مهمه که خانه یا آپارتمانی که درش هستید ازش خوب نگهداری کنید و تمیز نگه دارید. And also for your safety, it's important to keep the bathroom clean and dry. و همینطور برای ایمنی خودتون، صحت خودتون خیلی مهمه که دستشویی رو تا حد امکان تمیز نگه دارید و اینکه خشک باشه همه چی. So some of you are very familiar with this, but not everybody is. So we like to cover this. There are special rugs you can get to put outside the bathtub and shower. بعضی از شما کاملا به اینو میدونید که متوجه هستید که چطوری استفاده کنید برای ایمنی خودتون، ولی اینی که میبینید اینجا یک مثل زیرپایی هست که میندازین جلوی وان حمام و حتی توی خود حمام که سر نخورید. And there are special mats that go inside of the bathtub or shower so that you don't slip and hurt yourself. و اینی که ملاحظه میکنید در خود وان حمام میتونید بذارین که جلوگیری کنه از اینکه شما لیز بخورید، سر بخورید یا به خودتون صدمه بزنید. Just maintaining the toilet is important to keep it clean and free of blockage so it doesn't overflow. و همینطور خیلی مهمه که توالت رو هم ازش مواظبت کنید، نگهداری کنید، تمیزش کنید و مطمئن بشین که گیر نمیکنه چیزی، یعنی که توالت بلوکه بشه و چیزی آب بیاد ازش بیرون. And the way our toilets work here, they're not made for any kind of paper products other than toilet paper. So other waste products should go into the garbage. طرز ساخت توالت ها اینجا اینجور است که تنها کاغذی که میتونید درش بریزید اون کاغذ توالته که مثل دستمال توالته، و الا چیزهای دیگر کاغذی که اونجا سمت چپ میبینید همه باید بنزینید به سطح آشغال. Also, cleaning hair out of drains will help things not get clogged. و همینطور تمیز کردن دستشویی و وان حمام از هر گونه مو و که میتونه از روش آب جلوگیری کنه. And while you have the responsibility as a tenant to keep things clean and working well, if something doesn't work, your landlord or manager also has the responsibility to keep things working in your apartment. گرچه مسئولیت اولیه با شماست به عنوان ساکن اون محل که مثلا آشپزخونه و حمام اینا رو تمیز و خیلی سیف نگه دارید، ولی مسئولیت نهایی تمیز نگه داشتن و ایمنی اون محل با صاحب خونتون هست یا مدیر اون محل مسکونی هست. So if you're doing your best to keep things clean and working well, but something does break or get clogged, don't be afraid to call the landlord or manager. پس اگه حد اکثر سعیتون رو میکنین که از محل مسکونیتون نگهداری کنین ولی با این حال اشکالاتی پیش میاد، حتما به اون صاحب خانه یا مدیر اون محل حتما باش تماس بگیرید و بگویید اگه اشکالی هست. As I said, they have the responsibility to keep your apartment safe and everything working well. همونجوری گفتم این صاحبخانه مسئولیت داره که مطمئن بشه اون محل مسکونی شما در حفظ و امان هستید و هیچ اشکالی براتون پیش نیاد.
In the kitchen, you can use things to protect the kitchen counters. Use a cutting board when cutting, or some kind of pad for hot pots. و در آشپزخانه مثلا میتونید کار کنید که جلوگیری کنید از خسارت زدن به دور و بر آشپزخانه. مثلا وقتی یه چیزی میبرید یه تخت مانند زیرش بذارید برای بریدن، یا اینکه قابلمه داغ یه چیزی هست حتما زیرش کهنه دستمالی بذارید که اون محل رو نسوزونه که وقتی قابلمه رو بذارید روش. اینا رو بهش میگن هات پد که حتما ازش استفاده کنید. Keeping food wrapped and put away is important so that you don't attract insects or rodents into your place. حتما غذا رو که غذای مانده یا غذایی که ما نگه دارین حتما توی چیزی بپیچید و بذارید توی محفظه امن و امان، بذارید توی یخچال جایی، چون اگه نکنید ممکنه حشرات مختلف در خانه‌تون راه پیدا کنن. And this is just to say some people will have electric stoves, some people will have gas. و همینجوری بگم بعضی جاها برای اجاق آشپزی از برق استفاده میکنن و بعضی ها از گاز طبیعی. If you're not sure how this works or how any appliance in your apartment or house works, also ask the landlord or manager. اگر مطمئن نیستین که چگونه از این وسایل استفاده کنید یا هر چیز دیگری در محل مسکونیتون مطمئن نیستین، حتما به صاحبخونه‌تون یا مدیر اون محل باهاش تماس بگیرید و ازشون سوال کنید، بپرسید. They want you to be able to use all the appliances correctly and safely. اونا هم خیلی دوست دارن که شما از همه چی به طور امکان استفاده کنید و در این حال خیلی ایمن و به خودتون صدمه نزنید در این حال. As you probably have seen by now, in the US, we use a different temperature measurement system. We use Fahrenheit and not Celsius. همونجوری که تا حالا حتما ملاحظه کردید می‌بینید که در امریکا یک نوع دیگری حرارت رو میسنجن از طرف فارنهایت، در جای دیگر از طریق سلسیوس است، ولی در امریکا فارنهایت است. So if you're used to cooking with and the temperatures in Celsius, make sure you get a table for conversion. پس اگه مثلا عادت به سلسیوس عادت دارین، حتما یک جدولی تهیه کنین مثل هم چیزی که میبینین که بتونین این حرارات و درجاتشو رو تعویض کنین، بدونین مثلا سلسیوس به فارنهایت چی میشه. This is cleaning and maintenance again. Of course, pouring oil and fat down the sink is not a good idea. You can put it into a cup to cool and then put it in the garbage. اینم راجع به نگهداری و تمیز کردن دوباره همونجوری که میبینین مثلا فکر خوبی نیست که روغن مایع رو در داخل محل ظرفشویی بریزید، چون که گیر میکنه. وقت بهتراش که صبر کنین این روغن سرد بشه و یه خورده منسجم بشه، بعد که صفر شد بعد بریزین تو آشغال. And this is just to say some units or houses have what's called a disposal. That is actually a little wheel. You cannot see it here. It's down there, but it has some sharp edges and it cuts up the food that you put down the sink. و اینم مشاهده میکنید در بعضی جاها در محل ظرفشویی چیزی بهش میگن disposal، یعنی برای رفع آشغال.
که در داخل اون یک سری دندانهای بسیار تیزی هست در داخل اون که میچرخه و هر گونه پسمانده غذایی که اون تو بریزید راحت خورد میکنه و از اونجا دفع میکنه. If you do have this in your house or apartment, you'll see a switch on the wall that turns it on and off. Ask your landlord how to operate. You can put most food down here, but never put your hand down here, even if it seems to be not working. اگر همچین چیزی در خانه‌تون مشاهده میکنین حتما اگه سوالی دارین بپرسید از صاحبخانه یا مدیر اون محل که چگونگی مصرف این چطور هست. هر گونه اکثر غذاهای پسمانده و ناخواسته‌تون رو میتونین تو این بریزید و این یک مثل پریز مانند سویچی هست در دیوار که اون رو روشن میکنه، روشن خاموش میکنه باش. هر چیزی میتونید تقریبا هر مواد غذایی رو بریزین توش، ولی خیلی مواظب باشین دستتون اون تو نذارین چون خیلی خطرناکه. اگر مثلا کار نمیکنه هیچ وقت دستتون اون تو نکنین. In the microwave, you probably know that you cannot put metal or tin foil in when it's cooking. و اینم احتمالا میدونی که اگر مایکروویو دارین، فر مایکرو، هیچ وقت وسایل و ظروف فلزی مثل چنگال یا اون ظرف آلومینیومی یا این کن چیزی که میبینین گوجه فرنگی رو هیچ وقت تو مایکروویو وسایل فلزی نذارید. And each a house may have a washer and dryer, but if you're in an apartment building, there's probably shared clothes washers for all the people who live in the building. اگه در خانه هستید ممکنه که خانه به طور مجزا یک ماشین لباسشویی و خشککن داشته باشه، ولی اگر در آپارتمان هستید به احتمال قوی یک محل مشترک داره، یک جایی که مشترکه، همه میتونن استفاده کنن. So again, you can ask your landlord or manager for the special instructions because each machine is different. And there are ways to run the machine to clean it out before you use it for your own clothes. و اگر سوالی چیزی دارید راجع به چگونگی استفاده از این ماشین ها حتما بپرسید از صاحبخانه یا مدیر محلتون و اینکه چطور این ماشین ها رو به کار بندازین. یا بعضی اوقات شاید لازم باشه که یک باری ماشین خودش رو بشوره که درونش کاملا تمیز بشه برای استفاده. I know some people have asked this because they're shared machines. If you're worried that the last person made the machine a little bit dirty, there's a way to run a cycle so you can clean it before you use it. و بعضیا پرسیدن که اگر مثلا ماشین‌های مشترک دارین با اشخاص دیگه، بستگی داره، من ممکنه شخص قبلی که از این ماشین استفاده کرده ممکنه یه چیزایی ریخته باشون تو که قدری کثیف شده باشه و راهی هست که شما میتونید این ماشین رو یک دوره خودشو بشوره تا اینکه آماده بشه و تمیز بشه برای استفاده شما. Of course, you know these different products can be poisonous to keep them away from children. و البته حتما متوجه هستید که اکثر این محصولاتی که اینجا میبینین اینها زهرآلوده و بسیار بسیار مضر هست برای اطفال. And I'm going to skip this. This is the heating system. Again, ask your landlord or manager if you need help with regulating your temperature in your living space. و امروز ما به این زیاد نگاه نخواهیم کرد به جزئیات این. اگر سوالی دارین راجع به
هوای گرم و سرد و چجوری اینو کنترل کنین، اینو از صاحبخونه‌تون حتما بپرسین. One thing you should know, or maybe you're already seeing, is that energy bills can be very expensive. So there are ways to save. When you leave the house, turn the temperature down. و چیزی که باید به یاد داشته باشین همیشه اینه که قبض برق و گاز و چیزا خیلی میتونه زیاد باشه، میشه خیلی هزینه سنگینی داشته باشه. برای همین همیشه قبل از خروج از خانه قدری حرارت رو بیاریم پایین. At night also you can use extra blankets and turn the heat down when you go to bed. همینطور در طول شب میتونین قدری حرارت رو بیاریم پایین تر، چون که میتونی یه پتوی اضافه رو تو خودتون بندازین و خونه یک کم سردتر باشه. There are also programs to help you pay your energy bill if you're having trouble. Ask your case manager. و برنامه‌هایی در دست شما هست که اگه بخواین، اگه بتونین صلاحیت داشته باشین، میتونن به شما کمک مالی کنن در مورد پرداختن قبضتون. حتما از صاحبخونه‌تون بپرسید. So when you got your apartment or house, the resettlement agency gave you furniture and items for living. But if there are things you still need, there are many stores around the cities that have discount items, used items that are still good. و حتما وقتی که محل مسکونیتون رو پیدا کردین، به شما وسایل لازم خانه رو دادن، مثل مبل و صندلی و از این جور قبیل. ولی اگر هنوز هم کم دارید، میتونید به جای مختلف سر بزنید یا از این آژانس دوباره درخواست کنید که به شما نشون بدن کجا میتونید برین و اجناس رو به طور مجانی دریافت کنید. Two of these companies are Goodwill and the Salvation Army. You will see their stores all over the cities. دو تا از این کمپانی‌های خوب اسمشون از Goodwill هست و Salvation Army و اینها به تعداد زیادی هست در دور و بر توین سیتیز، مینیاپولیس و سنت پال. And also the money they make at these stores, they use for charity. They use to help people. و این محل ها، این دو تا محل، پولی که از فروش اجناسشون به دست میارن برای کارهای خیریه استفاده میکنن. You can find almost anything in these stores, from furniture to kitchen items, dishes, pots and pans, clothing, toys for children. و تقریبا همه جور وسایل میتونید در اینجا پیدا کنید، در این دو تا مغازه. میدونم مثلا مثل مبلمان یا اینکه وسایل اسباب بازی کودکان، ظروف آشپزخانه، تقریبا هر چی بخواین در اینجا میتونید پیدا کنید. We have a list of resources that you should be getting with these videos, and there are some addresses of some of these stores in that resource list. و ما هم یک لیستی داریم که شامل تمام این اماکن میشه، محلهایی که شما براتون شاید منفعت داشته باشه که برین بازدید کنین برای خرید اجناس به قیمت خیلی خیلی نازل. Okay, so this is just a quick review, and then we will end this unit. This is just a photo to remind you about the rules. There are usually rules for common spaces in the apartment building. This is a hallway, which is a common space. و اینم یه مروری دوباره است به بحث امروزمان. مثلا اینی که میبینید، این چند تا قوانینی که باید دنبال کنید، مخصوصا قوانینی که شامل محل‌های مشترک میشه که
ازش استفاده میکنن. So usually in the rules, they don't allow people to keep personal items or garbage, even for a short time, outside the apartment in the common spaces. و معمولا یک قسمتی از این قوانین اینه که در جاهای مشترک که همه استفاده میکنن نمیتونید معمولا اجناسی که به خودتون تعلق داره در اونجا بگذارید. مثلا چیزی که میبینید اینجا، این کیسه آشغال نباید در این محل راهروی مشترک باشه. We talked about using the appliances and get the special instructions from your landlord if you're not sure how to use them. امروز ما راجع به استفاده درست و صحیح از وسایل خانگی کردیم و اینکه اگر اطلاع درست ندارید حتما از صاحبخونه‌تون و یا مدیر محلتون پرسجو کنین راجع به این چیزا. Also for these clothes washers and dishwashers, be sure you're using the correct soap. If you use soap that's not made for the machine or you use too much, you can cause a big problem with the clothes washer itself. و چیز مهمه که باید در نظر داشته باشید وقتی ماشین ظرفشویی، ماشین رختشویی، حتما اون مقدار و نوع صحیح اون صابون مایع رو باید استفاده کنید. حتما باید بدونید چقدر و چه نوعی باید استفاده کنید. Of course, you want to make sure that things that are poisonous are out of reach of children. مطمئن باشید که چیزایی که زهرآلود هستن، مواد شیمیایی دارن، حتما از دسترس فرزندانتان دور باشن. And we talked about this. No metal can go in the microwave. It can cause a fire. و اینکه هیچ وقت اجناس ظروف فلزی رو در مایکروویو نذارید چون ممکنه باعث آتش سوزی بشه. Don't stick your hands or fingers down into a sink that has a garbage disposal. من که هیچ وقت دست و انگشتتون رو در داخل اون محلی که گاربیج دیسپوزال، اون ماشین گاربیج دیسپوزال هست، در اون فرو نکنید. Okay, I'm going to skip through this quickly. And let me just look. We talked about this, contacting your landlord or building manager. If anything is broken, not working, leaking, or just not working properly or not safe. و حتما تماس بگیرید با صاحب خونه یا منیجرتون. اگر چیزی خراب شده یا کار نمیکنه یا چیزی که میچکه ازش یا به هر حال اشکالاتی هست، حتما با صاحب خانه تماس بگیرید. So we will talk about this in the next unit. I'm going to conclude this unit just to say all of this may be basic household maintenance, but it's very important, again, for you to keep things in good condition and have a good relationship with your landlord so that you're building a good rental history that will help you in the future. و میخوام دوباره گوشزد کنیم که خیلی خیلی مهمه که همه که به وسایل خانگی اهمیت بدید و نگهداری کنید از آپارتمانتون به بهترین راه. و اینکه اگر این کار بکنید میتونید تاریخچه اعتبارتون رو بالا ببرید و برای آینده اگر احتیاج به مثلا اجاره جای بزرگتر بهتری داشته باشید، به اسم شما خیلی مثبت خواهد بود تاریخچه اعتبار شما برای اجاره خانه.
So that's the end of the housing unit part 1. In the next unit, we will talk about the rental agreement and renting an apartment or house. پس این اختتام پارت اول بود، قسمت اول بود. قسمت بعدی راجع به کنترات و موافقت نامه بین مستاجر و صاحبخانه خواهد بود. Thank you and see you in the next unit. مرسی. یونت بعدی میبینیمتون.